الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. برادر سوال نموده اند که حکم تکفیر کردن کافرین مشرکین چیست؟ بارک الله فیکم. اولا به شما میفهمانیم که تکفیر چی معنی دارد. تکفیر کافر شماریدن کافران، کافر گفتنی کافران، کافر گفتنی مشرکین، کافر گفتنی مرتد، کسایی که از اسلام برآمده است. حکمش چیست؟ البته علمای اهل سنت و الجماعت قاعده را بیان میکنند که من لم یکفر الکافر فهو کافر. هر کسی که کافر را کافر نگوید کافر است. و این چنین شیخ الاسلام محمد بن عبدالوهاب در شکننده نواقض الاسلام ذکر میکنند و میگویند من لم یکفر المشرکین او شک فی کفرهم او صحح مذهبهم فقد کفر. هر کسی که مشرکین را کافر نشمارد یا شک در کافر بودن مشرکین کند یا مذهب مشرکین را صحیح داند کافر است. بارک الله فیکم. و این مذهب اهل سنت و الجماعت است. پس تکفیر کردن، کافر شماریدن کافران، این عبادت است و این دین است و این یکی از بزرگترین عبادت هاست و این کفر بر طاغوت است. کافر کردن، کافر شماریدن کافران کفر بر طاغوت است. خیلی که در سوره تحریم آیت 4 آمده است که الله سبحانه و تعالی میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لقد كان لكم اسوة حسنة في ابراهیم والذین معه اذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء حتى تؤمنوا بالله وحده. الله میگه که به تحقیق برای شما یک نمونه خوب است، الگوی خوب است ابراهیم و آنانی که با همراهی ابراهیم ایمان آوردند. زمانی که ابراهیم و آنانی که با همراهی ابراهیم ایمان آوردند، مؤمنین به قومشان مشرکین گفتند ما از شما بیزاریم و از آن چیزی که غیر الله می پرستید از اینم بیزاریم. کفرنا بکم، ما به شما کفر ورزیدیم. علما میگن در همین جا ما به شما کفر ورزیدیم یعنی شما رو کافر می شماریم، شما رو رد کردیم و شما رو کافر می شماریم به سبیل عملتون. و بدا و ظهر و ظاهر شد، از همین روز آشکار شد بین ما و شما دشمنی تا همان روزی که توبه بکنید. پس تکفیر کردن یعنی کافر شماریدن کافران، این اصل توحید است. علما میگن یکی از رکنهای توحید است. توحید به تکفیر به وجود نمی آید. یک انسان خودش را موحد بگوید اما یهود را کافر نشمارد، نصارا را کافر نشمارد، مشرکین را کافر نشمارد، این مسلمان نیست، این کافر است. بارک الله فیکم. پس باید ما با خبر باشیم که هر کسی که خود را مسلمان میداند باید یهود، نصارا، مشرکین را تکفیر بکند، کافر شمارد. اما نسبت کسانی که خود را مسلمان میدانند و به شکننده اسلام واقع شده اند یعنی مرتد شده اند، هر کسی که یک انسان دیگر را مرتد بودنش را داند، یک عملی مرتدیش را داند، هیچ شک شبهه در مرتد بودن وی نداند، باید حتما کافر شمارد. اگر کافر نشمارد خودش کافر می شود. یک کس را دیده که به دین استهزا می کند، یک چیزی حرام را حلال می کند، یک چیزی حلال را حرام می کند، آشکار جحد و تکذیب می کند، آشکار به شرک را انجام می دهد، شما دیدید، هیچ شک نموند، دیدید که الله و رسولش را دشنام می دهد، باید این انسان را کافر بگویید، کافر شمارید. کسی که این چنین انسان را دید، فهمید، انیق، شبهه نموند برای کافر بودنش، شبهه نموند، نه شبهه موند نه جهل است. یعنی شناخت این آدم که یک انسان دیگر به کفر واقع شد، یعنی بریده واقع شد، شرک را انجام میدهد، شبهه ندارد که این عمل کفر انجام میدهد، باید تکفیر کند. اگر مرتد را شناسد، داند، شبهه نداشته، بالای این با تکفیر نکرد، خودش کافر میشود. اما در مسائلی که در اون مسائل شبهه وجود دارد، در اون مسائل ما کسی را تکفیر نمی کنیم. از سبب شبهه کسی دیگر را تکفیر نکند، این کس را
تکفیر کرده نمی شود. بمانند مسائلی که در وی مسئله اختلاف است، کسی رو تکفیر نکرد از سبب اختلاف، یا بمانند این که در وی مسئله یگون چی هست، خفی هست، شرک خفی هست. در شرک خفی هم اگر کسی رو تکفیر نکرد، تکفیر کرده نمی شود. بارک الله فیکم. پس این بود مختصرا مسئله تکفیر. اما امروز مرجعه ها در این مسئله غلو کردند، تفرید کردند، یعنی مسئله تکفیر رو رد میکند و فقط خوارج ها تکفیر میگوید که البته این یکی از سنت های بدی سیئه این مرجعه های بدبخت هاست که اینها حتی مرتد را مرتد نمیگوید، دیده و دانسته تکفیر نمی کند و حتی روز به جای رسیده است که یعنی کافرها رو بعضیش کافر هم نمیگوید، اعوذ بالله من ذلک. اما از طرف جانب دیگر خوارج ها غلو کرده است، همه را تکفیر میکند. چلی که ما حالا تقسیم کردیم در مسائل شبهناک یا مسائلی که در وی مسئله اختلاف است، در این مسائل ها تکفیر کرده نمی شود، اینها تکفیر میکند و البته خوارج ها غلو کرده است در مسئله تکفیر. پس اهل سنت و الجماعت در مسئله تکفیر نه مثل مرجعه تماما تکفیر را رد میکند و نه مثل خوارج که در تکفیر غلو میکند، بلکه وسطیه هست. مذهب اهل سنت و الجماعت وسطیه است. همان جایی که به قرآن و سنت کسی کافر بودنش اثبات شد تکفیر میکند و تکفیر کردن واجب است. چخیلی که شیخ امام اهل سنت و الجماعت بربهاری شاگرد لالکایی میگویند در کتاب سنت که هر کسی که انسانی را دید که به کفر یعنی اکبر واقع شده است، باید صاحب همین انسان را، یعنی صاحب همین کفر انجام دهنده را، همین انسانی که به کفر واقع شده است، همین را حتما چی بکند؟ تکفیر بکند. برای انسان واجب است که تکفیر بکند. پس بارک الله فیکم. این بود مذهبی اهل سنت و الجماعت در این مسئله. بارک الله فیکم.